اگه خواب اینده تو دست تو بوده. تولد جمشید آبانه، خب معلومه خوشش میاد. راه میره میگه دنیا یعنی محاسن پاییز. میگم خب مثلا 4 تا مثال بزن از این محاسن. BBC ریمیکس. میگه دلبر لباس قشنگا رو تو گنجه در میاره، پایین کمی لخ، بالا کت و کلوف آدم هضم میکنه. شکوندی هرچی بود پد خوب لخت خون بست و سر و هرچی بود ساختی هر نوع مشکلات وسط راه دور با یه نور خام و کور ذره ذره راه به زور میری با زخم پشت پات غریبه واب و لعنی آشناها با ضرب فنی بهت رسوندن واسه ساختمان اینجا امنی برات تو کج کردی راه اینی که برگردی وسط راهی اما انگار لنگ پکم دردی با کی واسه هم خوش شد لحظه ها دو صد دور کن میبینی هیچ نیست جز این آشناهای ره پر کن اما یکی ها که دل میده بهت تو این همه فقط یکیه میگه ولش صبور باش شوزا همه میشالی شبای تلخ و این حرفای سرکاری دممو گرفته همه کرخته بدن حرفای حقی که گاهی تا نصف زدم من چشمامو با دستت گرفتی نمیذاری ببینم این حقیقت تو چیزی هم تو دلت نیست کردی از پشت مکم بغلم میری قربون سرقم مشتی احساس رو دل سنگم میگی بگو کیم ببینم همو میشناسیم تو راوی دروغی تو دلیل شعرامی تو بانوی آزاده توی فکرامی توی هر مکانی هر جایی تو خود رویایی با تو شبا رو میخوابم به عشق پا میشم به هر طرف میچرخم باز اشتباهی جا میرم رویا نرو دیگه قول میدم که دنبال کار برم ازدواج میکنیم تو هم رفتار رو به شورسار بزن میخریم یه 60 متری اگه به امکان بدن البته اگه گاومون نزار بمون جا بدن انقدر برات سگ دو میزنم که دوتا پام خواب برن رویا نرو که بری کافیه به گا برم رویا تو خواب از چشمای منی رویا تو دلیل تموم زنده بودنی رویا کنارم میمونی تا هرز نری قول بده بهم فکر و خیالا رو بهم پس ندی رویا تو خواب از چشمای منی رویا تو دلیل تموم زنده بودنی رویا کنارم میمونی تا هرز نری قول بده بهم قول رگ خواب این دل تو دست تو بوده ترک های قلبم شکست تو بوده منو با یه لبخند به ابرا کشوندی با یک قطره اشکت به آتیش نشوندی مدارا نکردی با دل واپسیما ندیده گرفتی همه بی کسی ما با این آرزویی که بی تا محاله یه شب خواب آروم فقط یک خیاله رسیدیم تو این جهان تنگ بنا شده این ارواح مقروق مردگان رها شده با گوشه چشم نگامون میکردن آجارا تو استخون بی جون خونه های فقر وقتی که باد جدایی آواز شد آخرین استکاک به دست ما ساز شد من از پشت کشیده شدم توی طوفان من پنجه ها مشت تو پنجه هات باز شد از اون روز که تو سایه ها جدا شدیم مثل همه همسایه ها جدا شدیم دو جوونه ی کوچیک رونه حال زندگی که تو روز تقسیم شاخه ها جدا شدیم هوای شاخه من شک شد دور از شاخه تو شاخه من تک شد تا آخرین لحظه رسیدی به بودن تا فهمیدم درخت این قافله بیچک شد دنبال تاریخ بگردی تو دست و پای زخمی آهنگای ما دنبال تاریخ بگردی تو شعرهای واقعی باورای ما دنبال تاریخ بگردی سایه های زیر و عفونت ستم دنبال رقصنده هایی که رقصشون گلول است تو صورت ستم دنبال تاریخ بگردی که قدرت نداره اعتنا به رقص ما دنبال تاریخ بگردی تو صحنه های وهم خواب پا به رهنه ها و تو از هر شهر و هر صدا که میای به سمت زندگی واقعی یعنی مبارزه میون خورشید و وهم سایه ها دنبال تاریخ بگرد وقتی غرق عشقی تو رخت خوابت سریع به تو مش کردی میبینی رفت خواب سر تو دفتر نقاشی رویاهاته میبینی فرشته ها میان به ملاقاتت یکیشون دفتر تو باز کرد تو رو برد به رویه هایی که کشیدی میگفت میشه یک کمی اینجا راه رفت میگفت صبر کن تا تو بیداری ببینیش وقتی
وقتی از خواب پریدی در مونده بودی، نگاه میکنی خبری نیست درون گوشی، دستو جیب کردی و دیدی نمونده پولی، گشنته میری سراغ تریگ نون تودی، بعد میری سراغ فیلمایی که دیدی با عشقه، میزنی بیرون و میری کلیسا با گریه، میبینی که در کلیسا رو بستن، نگاه میکنی با آسمون و اینقدر رست. لعنت به اون شب که تو گفتی من دیگه بر نمیگردم، لعنت به اون شب که تا صبح گریه میکردم، گفتی که از پیشت برم فراموشم میکنی حتما، اگه عاشقت نبودم تا الان صبر نمیکردم، صبر نمیکردم. بی احساس دیدی گفتم ته این رابطه بنبسته، گفتم قلب سنگی تسید چی نمیترسه، بی احساس بی احساس، من که گفتم ته این رابطه بنبسته، گفتم قلب سنگی تسید چی نمیترسه، بی احساس. رفتیم به مدیریت گفتیم ببخشید چرا اسم جمشید رو تو این کاغذتون ننوشتین؟ گفت جمشید کدوم بود؟ گفتیم همون که تولدش آبانه. حالا آبانه دیگه، بچه نیست، اینم پاییز. جمشید میگه یه چای دیگه بریزم، میگم چای نمیخوام، بیا بشین پاییز خیلی یادتون میکنم. از پنجره اتاق میبینمش وسط حیاط زرده و نارنجی ها رو با پا هم میزنه، میخنده، میخونه پادشاه فصلا پاییز. BBC Remix